بند کردن فریدون ضحاک را. جهاندار ضحاک از آن گفتگوی به جوش آمد و زود بنهاد روی. چو شب گردش روز پرگار زد، فروزنده را مهره در غار زد. بفرمود تا برنهادند زین، بر آن بادپایان باریک بین. بیامد دمان با سپاهی گران، همه نره دیوان جنگ آوران. ز بیراه مر کاخ را بام و در، گرفت و به کین اندر آورد سر. سپاه فریدون چو آگه شدند، همه سوی آن راه بی ره شدند. ز اسپان جنگی فرو ریختند، در آن جای تنگی برآویختند. همه بام و در مردم شهر بود، کسی کش ز جنگ آوری بهر بود. همه در هوای فریدون بدند، که از درد ضحاک پرخون بدند. ز دیوارها خش وز بام سنگ، به کوی اندرون تیغ و تیر و خدنگ. ببارید چو ژاله ز ابر سیاه، پیی را نبد بر زمین جایگاه. به شهر اندرون هر که برنا بدند، چه پیران که در جنگ دانا بدند. سوی لشکر آفریدون شدند، ز نیرنگ ضحاک بیرون شدند. خروشی برآمد ز آتشکده، که بر تخت اگر شاه باشد دده. همه پیر و برناش فرمان بریم، یکایک ز گفتار او نگذریم. نخواهیم بر گاه ضحاک را، مر آن اژدهادوش ناپاک را. سپاهی و شهری به کردار کوه، سراسر به جنگ اندر آمد گروه. از آن شهر روشن یکی تیره گرد، برآمد که خورشید شد لاجورد. پس آنگاه ضحاک شد چاره جوی، ز لشکر سوی کاخ بنهاد روی. به آهن سراسر بپوشید تن، بدان تا نداند کسش ز انجمن. به چنگ اندرون 60 یازی کمند، برآمد بر بام کاخ بلند. بدید آن سیه نرگس شهرناز، پر از جادویی با فریدون به راز. دو رخساره روز و دو زلفش چو شب، گشاده به نفرین ضحاک لب. به مغز اندرش آتش رشک خاست، به ایوان کمند اندر افگند راست. نه از تخت یاد و نه جان ارجمند، فرود آمد از بام کاخ بلند. به دست اندرش آبگون دشنه بود، به خون پریچهرگان تشنه بود. ز بالا چو پی بر زمین برنهاد، بیامد فریدون به کردار باد. بر آن گرزه گاوسر دست برد، بزد بر سرش ترگ بشکست خرد. بیامد سروش خجسته دمان، مزن گفت کاو را نیامد زمان. همیدون شکسته ببندش چو سنگ، ببر تا دو کوه آیدت پیش تنگ. به کوه اندرون به بود بند او، نیاید برش خویش و پیوند او. فریدون چو بشنید ناسود دیر، کمندی بیاراست از چرم شیر. به تندی ببستش دو دست و میان، که نگشاید آن بند پیل ژیان. نشست از بر تخت زرین او،
بیفگند ناخوب آیین او. بفرمود کردن به در برخروش، که هر کس که دارید بیدار هوش، نباید که باشید با ساز جنگ، نه زین گونه جوید کسی نام و ننگ. سپاهی نباید که با پیشه ور، به یک روی جویند هر دو هنر. یکی کارورز و یکی گرزدار، سزاوار هر کس پدید است کار. چو این کار آن جوید آن کار این، پرآشوب گردد سراسر زمین. به بند اندر است آنکه ناپاک بود، جهان را ز کردار او باک بود. شما دیر مانید و خرم بوید، به رامش سوی ورزش خود شوید. شنیدند یکسر سخنهای شاه، از آن مرد پرهیز با دستگاه. وزان پس همه نامداران شهر، کسی کش بد از تاج وز گنج بهر. برفتند با رامش و خواسته، همه دل به فرمانش آراسته. فریدون فرزانه بنواختشان، براندازه بر پایگه ساختشان. همی پندشان داد و کرد آفرین، همی یاد کرد از جهان آفرین. همی گفت کاین جایگاه من است، به نیک اختر بومتان روشن است. که یزدان پاک از میان گروه، برانگیخت ما را ز البرز کوه. بدان تا جهان از بد اژدها، به فرمان گرز من آید رها. چو بخشایش آورد نیکی دهش، به نیکی بباید سپردن رهش. منم کدخدای جهان سر به سر، نشاید نشستن به یک جای بر. وگرنه من ایدر همی بودمی، بسی با شما روز پیمودمی. مهان پیش او خاک دادند بوس، ز درگاه برخاست آوای کوس. دمادم برون رفت لشکر ز شهر، وزان شهر نایافته هیچ بهر. ببردند ضحاک را بسته خوار، به پشت هیونی برافگنده زار. همی راند ازین گونه تا شیرخوان، جهان را چویی بشنوی پیر خوان. بسا روزگارا که بر کوه و دشت، گذشته ست و بسیار خواهد گذشت. بران گونه ضحاک را بسته سخت، سوی شیرخوان برد بیدار بخت. همی راند او را به کوه اندرون، همی خواست کآرد سرش را نگون. بیامد همانگه خجسته سروش، به خوبی یکی راز گفتش به گوش. که این بسته را تا دماوند کوه، ببر همچنان تازیان بی گروه. مبر جز کسی را که نگزیردت، به هنگام سختی به بر گیردت. بیاورد ضحاک را چون نوند، به کوه دماوند کردش به بند. به کوه اندرون تنگ جایش گزید، نگه کرد غاری بنش ناپدید. بیاورد مسمارهای گران، به جایی که مغزش نبود اندران. فرو بست دستش بران کوه باز، بدان تا بماند به سختی دراز. ببستش بران گونه آویخته،
وزو خون دل بر زمین ریخته. ازو نام ضحاک چون خاک شد، جهان از بد او همه پاک شد. گسسته شد از خویش و پیوند او، بمانده بدان گونه در بند او.